هم ویدیو رو تماشا کردی خودت هم معقول شید این چی نمودی ویدیو های تو درباره چی ویدیو کردیستی هم پس نمیدونیم یاد بعد ویدیو را پرستان تا همین کامنتارات خوندی آدمو چی نویستگن 100 تا کامنتار باشه 10 تاش نرمال گفتن نویستای اما رحمت نگفتن نرمال گفتن نویستای 90 تایدگاش حقورات نویستگه دشنام نویستگه برای این ویدیو کردگی даже ما دیزلایک موندم حالا که لبوی ویدیو تا ما لایک موندگیم تماشا کردیم تا آخرش برای که خبرای نو ای تاجیکستان یا که برای مهاجرا یا که ای دیگه دولت‌ها خبرای نو می‌پرسیدی ما تماشا می‌کردیم تا آخرش لایک می‌موندم در این ویدیو آخرانو دیزلایک موندگیم به خاطر که این ویدیو باور که دایگان جو توری نمیگه تو درباره چی ویدیو کرده درباره باور کن даже نومش گفتن در ایزو میکشم درباره خلاصان بچه‌های نوخری گفتی گپو تو دیگه ویدیو نیفتی که درباره همین چیزا ویدیو میکنی اگر برای پراسموتر باشه همون ویدیوی پیشنهاد ببین مثلا خبرای نو برای ماجرا کردگی چه مایه پراسموتر امروز یا چیزایی даже تو ویدیو تا اهمیت دادگی 400 تا لایک 200 تا دیزلایک قریب برابر لایک و دیزلایک رفتسته بعدی که دیدی کامنتارات حقورات رفتسته 90% آدمو حقورات نویسته گرفتی کامنتارات محکم کردی با چی خودت محکم کردی значит تو دا فکری подписчиков вообще не интерес نیای چیزی میگم گفتم بگیرم کاری خودت قاطی چه خیلی که بفورا ویدیو میکنی ради просмотр ради суммы وای نه باید یک خون بینیم برادر عزیز در کامنتارات چی گپو نویسن برادر عزیز فارق از تو خواهش میکنیم همچون подписчик خواهش میکنیم دیگه در همین تема ویدیو نکن просмотр نشدست در کانال با تقدیر تانته یک دو روز طاقت کن میشوه یک خبری نو برای ماجرا یا خبری نو ای تاجیکستان یا دولت دیگه مثال همون را ویدیو کن یک از تماشا کنه مثال معقول شود در لایک مونت در رحمت بگه که مثال همین خبرها را نشنیدگی بود ای کانالت شنویدم تو میدونی که در همین کانالت را از سن 13 تا 17 ساله даже تماشا میکنن که اینها حالا که نوبالغن این ویدیو را تماشا کرده او چرا باموزن چرا بفهمند این ویدیو تو ما شما یک مثال میارم در تاجیکستان ای سن 5 6 بالا بوده کوی مکتب همش قریب تلفن دارن چخیلی هم میدونیم در تو تمقا پیش رفتید خود همیو نباشد نیکتوی نولی هیچ کنستی ترا همیو پاپولارنی کام ترا نام تا فارق میگو همیو ترا پاپولار در جای برای فارق همیش میشن ترا همیو دستگیری کنم پاپولار تا اتاق هیچ کنه بدی ترا هیچ کنه میشنه این برادر فارقاتی با ما در کانتاکت گپ زدم نویستم даже امرا خشش نمیته که خش رو افیتیا نمیدون دیگه подписчикош او چه خیلی افیت میتیا نویستم یک کلمه نویست که با هم مفهوم بود ایسر با پرسیدمش نرمال نمیگه کجای این ویدیو نرمال برادر خودتون یک فکر کرده بینه کجای همین ویدیویی که پرسته نرمال نیای این چی نمود ویدیو خودش گو درباره اونو بچه در اروپا مثال زکس میکنن چی میکنن گو درباره خیلی ویدیو میکنه اب بچه نکم التماس همه خیلی ویدیو تا دیگه نکته های بای بخدو یک ویدیوی پلیز میتی یک از تماشا کنن مثال تو در رحمت بگم هم اهمیت میتی که مثال ویدیو میکردید خبرهای نو برای مهاجرا روزش تا 1000-2000 подписчик جمع میکردید خود من نبلودت میکنم بعد همین دسته ویدیوی که همون ویدیوی بمانی را میپرتای روزش تا همین 200-300 دادم تو دا подписаться هم میکنه تمام خب برادر عزیز باید برگه همچون подписчик خواهش میکنم دیگه هم خیلی ویدیو نشوه التماس برور یک ویدیو چی ما تماشا کنیم دا رحمت بگیم خیلی دا آخر گفتانیم برادر عزیز فارق دا براری کرد دانه شده همه خیلی با کانال تنج پیش رفتن گیره ما یگون نسبت مثال با چید یگون فعالیت یگون پریتنزیا ندارم پروستا همه دسته ویدیویی که پسلین برو وردی بمانی نشدن خیلی ادامو نشدن خیلی گفت چپ پروستا همو نفوری دادم رو راستی گفت برادر فاری خودت یک تماشا کن ویدیو تا خودت چی فکر داری
تو چی فکر داری نشد همین ویدیو؟ خب همجا ویدیو ما با آخر میرسه برادرو. اگر همین گپی ما مثال نادرست باشه من ناحق باشم نویسین در کامنتاریا. این چیزی ما کامنتار خاموش نمیکنم. این اتریت یک لبای کس میتونه فکر خچه بگه لبای کس نویسین. اگر ما ناحق باشم بگین خیرلویف تو ناحقی. مثال اما آدم ویدیو درست پروردیسته ویدیوش سوز امین نمود ویدیوش سوزایو ما تماشا میکنیم. ما دیگه گپ ندارم.